به نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، فصل اول، پارت ششم. در برابر کوچکترین لطفی که در حق ما میشد سپاسگزار بودیم. به طور نمونه از اینکه پیش از رفتن به بستر باید شپش‌هایمان را می‌کشتیم خوشحال بودیم، گرچه این کار چندان خوشایند نبود، زیرا باید با تن برهنه در کلبه بدون بخاری که از سقفش هم قندیل آویزون بود شپش کشی می‌کردیم. اما اگر در حین این کار آژیر حمله هوایی به صدا در نمی آمد و چراغ‌ها را خاموش نمی کردند سپاسگزار می شدیم، زیرا اگر کارمان ناتمام می ماند باید تا نیمه های شب بیدار می ماندیم. خوشی‌های جزئی زندگی اردوگاهی نوعی خوشحالی منفی به ما میداد، چنانچه شوپنهاور آن را رهایی از رنج مینامد و تازه همین هم به طور نسبی بود. خوشی‌های مثبت واقعی حتی نوع ناشیزش بسیار کم بود. به یاد دارم روزی ترازنامه‌ای از خوشی‌هایم را رسم کردم و پس از بررسی پی بردم که در بسیاری از هفته‌های گذشته من تنها 2 لحظه لذت بخش را تجربه کردم. یک بار روزی بود که وقتی از کارگاه باز می‌گشتم به من اجازه دادند پس از انتظار زیاد به آشپزخانه اردوگاه بروم و در صفی بایستم که زندانی آشپز جیره‌هایمان را میداد. آشپز پشت دیگ بزرگی ایستاده بود. در کاسه هر زندانی که از جلویش رد میشد یک چمچمه سوپ میریخت. او تنها آشپزی بود که به چهره زندانیانی که در کاسهشان سوپ میریخت نگاه نمیکرد. تنها آشپزی که به همه یکسان سوپ میداد، بدون توجه به اینکه زندانی کیست. حتی با دوستان یا همشهری های خود هم یکسان رفتار می کرد، نه اینکه به آنان سیب زمینی بدهد و به سایرین سوپ رقیق. من نمیخواهم درباره زندانیانی که به رفقای خود اهمیت میدادند و تبعیض قائل میشدند داوری کنم. کیست که بتواند مردی را که رفقای خود را در شرایطی که دیر یا زود مسئله مرگ یا زندگی برایشان مطرح است در درجه اول اهمیت قرار دهد، ملامت کند؟ هیچ کس حق چنین داوری را ندارد مگر اینکه با صداقت مطلق از خود بپرسد که آیا اگر او هم به جای آن شخص می بود چنین نمی کرد؟ مدت‌ها پس از اینکه بار دیگر به زندگی عادی خود بازگشتیم، یعنی مدت‌ها پس از رهایی از اردوگاه، یک نفر یک مجله مصور هفتگی نشانم داد که عکس‌هایی از زندانیانی که در بسترهایشان دراز کشیده و مات و مبهوت به ملاقاتی خیره شده بودند چاپ کرده بود. او پرسید آیا این نگاه‌های خیره ترسناک وحشتناک نیست؟ پرسیدم چرا، زیرا به منظورش پی نبردم و چون در آن لحظه بار دیگر زندگی گذشته جان گرفت. ساعت 5 صبح بیرون هنوز هوا گرگ و میش بود. من روی بستر سخت چوبی در کلبه‌ای گلی دراز کشیده بودم. ما 70 نفر بودیم که از ما مراقبت میشد. ما مریض بودیم و تا چند هفته آینده مجبور به ترک اردوگاه برای بیگاری نبودیم. همچنین ناچار نبودیم رژه برویم. ما می توانستیم همه روز در گوشه‌ای در کلبه دراز بکشیم و چرت بزنیم و منتظر جیره روزانه مان که البته به بیماران کمتر میدادند و سوپ آبکی تر و با مقدار کمتر باشیم. با همه اینها چقدر خوشنود بودیم. الان که تا اینجا اومدی به خاطر انرژی بیشتر منو لایک کن. اگر کانال منو سابسکرایب نداری بهت توصیه میکنم سابسکرایب کنی، با دوستان خودت این کانال رو به اشتراک بذاری و از کتاب‌های خوب و مفیدی که توی این کانال هستن بهره و استفاده کافی رو ببری. با وجود شرایط وحشتناک زندگی خوشنود بودیم.
موقعی که به شکل کتابی کنار هم چیده شده بودیم تا گرمای بدنمان هدر نرود و آنقدر تنبل و بیحال بودیم که نمیخواستیم حتی یک انگشتمان را بدون ضرورت حرکت دهیم، سوت گوشخراش و فریادهای نگهبانان را از میدانی که به کشیک شبانه باز میگشتند و برای حضور غیاب گرد می آمدند می شنیدیم. در به شدت باز شد و طوفان برف به داخل کلبه هجوم آورد. رفیق خسته و وازده‌ای که پوشیده از برف بود به درون سکندری رفت و چند لحظه‌ای نشست، اما نگهبان ارشد او را به بیرون بازگرداند. وقتی که تعداد زندانیان کنترل می‌شد، ما حق نداشتیم بیگانه ای را به درون کلبه خود راه دهیم. در آن لحظه من چقدر نسبت به او احساس ترحم کردم و چقدر خوشحال بودم که این اتفاق برای من نیفتاد و در عوض می توانستم در بسترم در بخش بیماران چرت بزنم. 2 روز استراحت در بخش که احتمالاً 2 روز دیگر هم تمدید می شد چون فرشته رهایی بخش بود. همه داستانی که برایتان بازگو کردم با دیدن عکس‌ها در ذهنم جان گرفت. هنگامی که برایشان از زندگی اردوگاهیم سخن گفتم فهمیدند که چرا عکس‌ها را آنقدرها هم وحشتناک نمی‌یافتم. از همه اینها گذشته شاید کسانی که زندگی اردوگاهی را تجربه کرده‌اند آنقدرها هم ناخشنود نبودند. روز 4 استراحتم در بخش بیماران مرا مأمور کشیک شبانه کردند. در همین حین پزشک سرپرست با شتاب به درون کلبه آمد و از من خواست در اردوگاه دیگری که بیماران تیفوسی داشت برای کارهای پزشکی داوطلب شوم. برخلاف اندرزهای مصرانه رفقایم و با وجودی که هیچ یک از همکارانم حاضر به همکاری نشدند، تصمیم گرفتم داوطلب شوم، زیرا می توانستم با بیگاری که از من می کشند به زودی خواهم مرد. اما اگر در بخش بهداری می مردم دست کم مرگم معنایی پیدا می کرد. فکر می کردم بی تردید اگر به عنوان یک پزشک به رفقایم کمک کنم هدفی دارم، در حالی که اگر زندگی نباتی را ادامه می دادم یا سرانجام به عنوان کارگر بی مصرفی می مردم دردی را دوا نمی کرد. این کار از نظر من حساب 2 تا 4 تا بود، نه فداکاری. اما افسر مأمور بخش بهداری به طور محرمانه دستور داده بود که بایستی از 2 پزشک بیماری که داوطلب بخش تیفوس اردوگاه شده بودند مراقبت به عمل آید. ما آنقدر ضعیف شده بودیم که افسر می ترسید به جای 2 پزشک 2 جسد اضافی روی دستش بماند. پس از این یادآور شدم که هر چیزی که ارتباطی آنی با زنده ماندن خود یا رفقای صمیمیمان نداشت برای ما بی ارزش بود، زیرا همه چیز باید فدای این هدف یا بقا می شد. شخصیت فرد آنچنان در چنگال این هدف گرفتار بود که شخص تعادل فکری خود را تا حدی که همه ارزش‌های او را تهدید و یا دست کم زیر علامت سوال می‌کشید از دست می‌داد. در جهانی که دیگر به زندگی بشر و عظمت او بهایی نمی‌دادند تا اراده اش را در هم شکسته و او را به صورت شیبی برای نابود شدن درآورد. با این برنامه ریزی که ابتدا همه گونه استفاده ای از او بکنند و آخرین ذره نیرویش را از او بستانند، زیرا در این شرایط سرانجام خود شخص از گم شدن ارزش‌ها رنج میبرد. اگر انسان در اردوگاه کار اجباری با از بین رفتن ارزش‌ها مبارزه نمی‌کرد و نمی‌کوشید عزت نفس خود را حفظ کند، احساس انسان بودن را انسانی که دارای مغز است و از آزادی درونی و ارزشی شخصی برخوردار است از دست می‌داد و تنها بخشی میشد از توده عظیم مردم و هستی او تا حد زندگی حیوانی سقوط می‌کرد.
زندانیان را در هر لحظه به یک سو چنان گله می ماندند، گاهی همه را با هم، گاهی هم جدا از هم، مانند رمه گوسفندانی که نمی اندیشند و نه اراده ای از خود دارند. گروه کوچک اما خطرناکی که با همه شیوه های شکنجه و آزار دادن آشنا بودند، از همه سو چهارچشمی زندانیان را می پاییدند. آنان رمه را پیوسته با فریادها و لگدها و ضربات به جلو و عقب می‌راندند و ما گوسفندان تنها به دو چیز می‌اندیشیم: چگونه از چنگال سگان رها بهار بگریزیم و چگونه غذای بخور و نمیری بکفاریم. درست مانند گوسفندانی که مظلومانه در وسط رمه جمع می شدند. هر یک از ما نیز می کوشیدیم به میان زندانیان راه یابیم، زیرا به این ترتیب از ضربات نگهبانانی که در دو سو عقب و جلو ستون گوشتی در حرکت بودند در امان بودیم. میخوام اینو بهت بگم که این کانال قابلیت اینو داره که به همه زبانها زیرنویس داشته باشه، پس اینو فراموش نکن و به دوستان غیر فارسی زبانت اطلاع بده. در مرکز جمع بودن این امتیاز رو داشت که از سوز سرما محفوظ میماندیم. ساده تر بگویم، در مرکز جمع بودن تلاشی بود برای زنده ماندن و این کار را ما ماشینوار انجام میدادیم، اما در مواقع دیگر تلاش میکردیم به موجب قوانین اجباری اردوگاه و برای حفظ جان در معرض دید نباشیم. ما هماره میکوشیدیم جلب توجه اسحس‌ها را نکنیم. البته مواقعی هم ممکن و حتی لازم بود از جمعیت به دور بمانیم. تجربه نشان داده است که ممکن است زندگی اجتماع اجباری منجر به گریز انسان از آن اجتماع ولو برای مدت کوتاهی بشود، زیرا در چنین اجتماعی همه حواسها متوجه هر کاری است که تک تک افراد در هر لحظه انجام می‌دهند. زندانی آرزو داشت با خود و اندیشه هایش تنها بماند. همیشه حسرت با خود بودن و منزوی بودن را می‌خورد. پس از انتقال به اصطلاح به اردوگاه استراحت به ندرت اتفاق می افتاد که من بتوانم 5 دقیقه‌ای تنها باشم. پشت کلبه گلی، یعنی جایی که من کار می کردم و جایی که در حدود 50 بیمار بدحال جا داده بودند، در گوشه‌ای در کنار سیم خاردار 2 جداره که اردوگاه را از دنیای خارج جدا می ساخت، جایی را سراغ داشتم. در آنجا یک چادر موقتی با چند تیر و شاخه درخت برپا کرده بودند تا چند جسد را در آنجا دهند. مرگ و میر هر روزه در اردوگاه. محوری هم بود که به لوله های آب منتهی می شد و در پوش چوبی داشت که من در مواقع بیکاری روی آن می نشستم و به سراشیبی های پر از گل و تپه های سرسبز دورنمای باواریا که با شبکه‌ای از سیم خاردارها احاطه شده بود نگاه می کردم. با حسرت در رویا فرو می رفتم و اندیشه هایم در شمال و شمال شرقی در مسیر خانه‌ام سیر و سیاحت می کرد، اما جز ابر چیزی نمی دیدم. جسدهایی که در کنارم بودند و شپش در آن میلولید ناراحتم نمی کرد. تنها صدای پای نگهبانان رشت اندیشه هایم را پاره می کرد. یا از بهداری مرا می خواستند و یا برای تحویل گرفتن داروهایی که تازه وارد شده بود به کلبه‌ام می رفتم. این داروها شامل 5 تا 10 قرص آسپرین بود که برای مصرف چند روز 50 بیمار بود. سهمیه داروهایم را تحویل می گرفتم. نبض بیمارانم را می گرفتم و به کسانی که حالشان وخیم بود نصف قرص می دادم. اما به بیمارانی که آخرین نفسها را می کشیدند دارو نمی دادم، زیرا اگر هم می دادم فایده‌ای نداشت. از آن گذشته کسانی هم که هنوز امیدی به بهبودیشان می رفت از دارو محروم می شدند.
برای بیمارانی که حالشان چندان هم بد نبود چیزی نداشتم جز اینکه دلداریشان دهم. با اینکه در اثر تیفوس بسیار ضعیف و خسته بودم، خودم را می‌کشیدم و بیماران را عیادت می‌کردم. پس از آن به محل امن خودم روی سرپوش محور می‌رفتم. تصادفاً همین محور جان زندانی را نجات داد. کمی پیش از آزادی‌مان مقامات زندانیان را در توده‌های عظیم به داخاوا می‌فرستادند و این 3 زندانی کار عاقلانه‌ای کرده و نمی‌خواستند بروند. برای این منظور از محور پایین رفتند تا از دید نگهبانان در امان باشند. من هم با قیافه‌ای بیگناه و آرام روی سرپوش نشسته و به بازی بچگانه پرتاب شن به سیم خاردار مشغول بودم. نگهبانان با دیدن من لحظه‌ای مردد ماندند و بعد رفتند و من بیدرنگ به آن 3 نفر گفتم که خطر رفع شده است. برای کسانی که در درون این اردوگاه ها نبوده اند بسیار دشوار است که بتوانند میزان بی‌ارزش بودن جان انسان را درک کنند. زندانی که دیگر سخت جان شده بود، تنها زمانی این بی‌توجهی به هستی بشر را احساس می کرد که مردان بیمار را به محل دیگری انتقال می دادند. واقعا من نمیتونم فکرشو بکنم. یعنی حتی فکر کردن به اون اوضاع یک جور کابوس میمونه. چطور دکتر فرانکل ماها سالها توی اون شرایط بوده، یعنی اصلا درکش برام آسون نیست. امیدوارم که از الان تا آخر این جهان هستی یه همچین اتفاقی برای هیچ انسانی اتفاق نیفته. بیماران بدحال را در کارهایی جا می دادند که زندانیان باید آن را کیلومترها اغلب در طوفان برف به اردوگاه دیگر بکشند. اگر یکی از بیماران پیش از حرکت می مرد، باز هم او را در گاری می انداختند، چون فهرست اسمها باید دقیق می بود. فهرست نامها تنها چیزی بود که اهمیت داشت. یک مرد به این دلیل شمرده می شد که دارای شماره‌ای بود. به واژه‌ای دیگر انسان تبدیل به شماره شده بود. این دیگر اهمیت نداشت که آن شماره زنده باشد یا مرده. زندگی یک شماره دیگر مطرح نبود. در پس آن شماره و زندگی که حتی اهمیتش کمتر از شماره بود چه نهفته بود؟ سرنوشت، تاریخ و نام آن مرد در گاری بیمارانی که به اردوگاه دیگر حمل می شدند و من هم به عنوان پزشک همراهشان از باواریا به اردوگاه دیگری می رفتم. زندانی جوانی بود که اسم برادرش در فهرست نبود و به ناچار باید در همان اردوگاه می ماند. زندانی جوان آنقدر التماس کرد تا سرپرست اردوگاه تصمیم گرفت جای مرد دیگری را به او دهد و برادر او جای مردی را گرفت که ترجیح میداد در آن لحظه در همان اردوگاه بماند. اما فهرست اسمها باید بی‌نقص می بود. البته این کار هم آسان بود، زیرا شماره این 2 زندانی با هم جابجا می شد. همونطور که پیش از این یادآور شدم ما صاحب بدنمان بودیم. پس از همه بلایایی که بر سرمان آمده بود هنوز جان داشت و بقیه چیزها از جمله ژنده‌هایی به نام لباس که اسکلت وجودمان را می پوشاند تنها زمانی به درد می خوردند که ما را در گاری بیماران می انداختند. زندانیان این مومنان را سر تا پا وارانداز می کردند تا ببینند پالتو یا کفش‌هایشان بهتر از مال خودشان بود یا نه. از آن گذشته سرنوشت آنان به سر آمده و مهر پایان بر اسکلت آنان خورده بود. اما کسانی که هنوز زنده بودند و هنوز نیروی کار داشتند باید از هر وسیله‌ای که مدت زنده ماندنشان را درازتر می کند استفاده می کردند. آنان دیگر احساساتی نبودند. رفتار زندانیان کاملا بستگی به خلق و خوی نگهبانان داشت. بازی سرنوشت و این مسائل بیشتر آنان را از احساس بشری دور می کرد تا شرایط موجود اردوگاه.
من در آشویست خط مشی برگزیده بودم که مفید بود و بیشتر رفقای من بعدها از آن پیروی می کردن. من معمولاً به همه گونه پرسش ها در نهایت صداقت پاسخ می دادم، اما در مورد چیزهایی که صریحاً از من نپرسیده بودند سکوت می کردم. اگر سنم را می پرسیدند پاسخ می دادم، اگر حرفه‌ام را می پرسیدند می گفتم پزشک و دیگر توضیحی نمی دادم. نخستین صبحی که در آشویست بودم افسر اس به محل رژه آمد. آن روز ما باید به گروه‌های مختلفی تقسیم می شدیم. کسانی که بیش از 40 سال داشتند، کسانی که کمتر از 40 سال داشتند، فلزکاران، مکانیک ها و از این دست. پس از آن ما را معاینه کردند تا ببینند فتق داریم یا نه و برخی از زندانیان باید گروه جدیدی تشکیل می دادند. گروهی که من در آن جای داده شده بودم. به کلبه دیگری برده شدیم که دوباره به صف ایستادیم. در اینجا بار دیگر با توجه به پرسش هایی در مورد سن و حرفم به گروه کوچک دیگری پیوستم. یک بار دیگر ما را به کلبه دیگری بردند و به گروه‌های مختلفی تقسیم کردند. این کار تا مدتی ادامه داشت و من که خود را در میان عده‌ای ناآشنا می‌دیدم کلافه بودم، زیرا آنها به زبان‌هایی سخن می‌گفتند که برایم مفهوم نبود. سرانجام واپسین گزینش انجام گرفت و من به گروهی بازگشتم که در نخستین کلبه با من بودند. دوستان من تقریباً متوجه نشدند که من در این مدت زمان از کلبه‌ای به کلبه دیگر انتقال داده می شدم، اما می دانستم که در آن لحظات سرنوشت ساز بودند. هنگامی که گاری حمل بیماران از آنان را به مقصد اردوگاه استراحت می برد ترتیب داده شد. اسم من یعنی شماره‌ام در فهرست بود، زیرا در آن محل به چند پزشک نیاز داشتند، اما هیچ کس باور نمی کرد که مقصد ما واقعاً استراحتگاه باشد. چند هفته پیش یک چنین انتقالی صورت گرفت. همان بار هم همه فکر می کردند مقصد اتاق گاز است. وقتی اعلام کردند کسانی که برای کشیک شبانه داوطلب شوند اسمشان از صورت اسامی حذف خواهد شد، 82 نفر زندانی بیدرنگ داوطلب شدند. یک رو بعد انتقال منتفی شد، اما 82 نفر همچنان در کشیک شب باقی ماندند. برای اکثر کشیک ها این شبکاری به معنای مرگ در 15 روز آینده بود. و اکنون دوباره گاری حمل بیماران برای استراحتگاه آماده شد. باز هم کسی نمیدانست چه حقه‌ای در کار است تا آخرین نیروی افراد در حال مرگ به کار گرفته شود. آیا تنها برای 2 هفته است به اتاق گاز خواهد رفت و یا به اردوگاه استراحت واقعی رهسپار خواهد شد؟ پزشک سرپرست که به من لطف داشت ساعت 1:10 غروب یک روز پنهانی سر در گوشم گذاشت و گفت در اتاق نگهبانی گفتم که هنوز هم میتوانی اسمت را از فهرست حذف کنی و تا ساعت 10 شب هم برای تصمیم گرفتن وقت داری. به او گفتم چنین کاری نمی کنم و به این نتیجه رسیدم که خود را به دست سرنوشت بسپارم. ترجیح می دهم با دوستانم بمانم. ترحم را در چشمانش خواندم، گویی واقعیت را می دانست. دستم را در سکوت فشرد، گویی خداحافظی برای زندگی نبود بلکه از زندگی بود. به آرامی به کلبه‌ام بازگشتم و آنجا دوستی در انتظارم بود. با اندوه پرسید به راستی می‌خواهی با آنها بروی؟ بله می‌روم. اشک در چشمانش حلقه زد و من کوشیدم آرامش کنم. باید کاری می‌کردم، وصیت کردم. گوش کن، تو اگر به خانه نزد همسرم بازگشتم و اگر تو او را دیدی به او بگو که هر روز و هر ساعت راجب به او صحبت می‌کردم.
یادت باشد و دیگر اینکه او را بیش از هر کسی دوست دارم. 3. دیگر اینکه با وجود مشقاتی که اینجا به سرم آمده، یاد مدت کمی که با او زندگی کردم هماره بیش از هر چیز برایم عزیز و گرانبها بوده است. اوتو، حالا تو کجایی؟ زنده ای؟ از آخرین باری با هم بودیم چه اتفاقاتی برایت افتاده؟ همسرت را پیدا کردی؟ به یاد داری چگونه از تو خواستم وصیت مرا به خاطر بسپاری؟ واژه واژه و تو کودکانه اشک می‌ریختی. صبح روز بعد آنجا را ترک کردم. این بار نیرنگی در کار نبود. مقصد ما اتاق گاز نبود، بلکه واقعاً استراحتگاه بود. کسانی نسبت به ما احساس ترحم می کردند در اردوگاه ماندند و به زیر مهمز قحطی کشیده شدند که بیرحمانه تر از اردوگاه جدید ما به آنها حمله ور شده بود. آنان کوشیدند زندگیشان را نجات دهند، اما با این کار سرنوشت خود را تعیین کردند. ماها پس از آزادیمان دوستی را که از اردوگاه قدیمی ملاقات کردم، او که در اردوگاه در سمت پلیس کار می کرد می گفت در به در دنبال یک تکه گوشت مردار انسانی می گشت که از توده جسدهای کنده بودند و سرانجام آن را در قابلمه‌ای که روی آتش بود پیدا کرد. آدمخواری اردوگاه را فرا گرفته بود و من به موقع آنجا را ترک کرده بودم. آیا این وضعیت داستان مرگ در تهران را در ذهن آدم زنده نمی کند؟ داستان از این قرار بود که یک بار یک مرد ثروتمند و مقتدر ایرانی با یکی از خدمتکارانش در باغ قدم می‌زند. خدمتکار فریاد برآورد که اسرائیل که او را تهدید کرده بود دیده است. خدمتکار از اربابش تقاضا کرد که تیزپاترین اسبش را به او بدهد تا او با شتاب به تهران بگریزد. او می توانست غروب همان روز به تهران برسد. ارباب موافقت کرد. خدمتکار شتابان به سوی تهران تاخت. ارباب به هنگام بازگشت به خانه‌اش اسرائیل را دید و از او پرسید چرا خدمتکار مرا تهدید کردی و ترساندی؟ اسرائیل پاسخ داد من او را تهدید نکردم، تنها شگفت زده شدم که چرا در حالی که قرار بود که امشب او را در تهران ببینم هنوز اینجاست. زندانیان اردوگاه از تصمیم گیری در هر زمینه‌ای وحشت داشتند و این به خاطر احساس نیرومند آنان در این زمینه بود که سرنوشت تعیین کننده است و انسان نباید با آن بازی کند، بلکه بگذارد هر آنچه پیش آید خوش آید. از آن گذشته بی احساسی بر همه احساسات زندانی چیره و حاکم شده بود. گاهی باید تصمیمات برق آسایی می گرفتیم، تصمیماتی که متضمن مرگ یا زندگی بود، اما حتی در چنین لحظاتی نیز زندانی ترجیح میداد تسلیم سرنوشت خود باشد. گریز از هر نوع تصمیم گیری وقتی بیش از هر چیز چشمگیر میشد که زندانی مجبور بود تصمیم به فرار کردن یا نکردن بگیرد و در چنین لحظاتی که مسئله بسیار حساس بود و دقایق به حساب می آمد، او دچار شکنجه روحی می شد و مردد می ماند که آیا جان خود را به خطر بیندازد، فرار کند یا نه. من خودم نیز دچار چنین شکنجه‌ای شدم. زمانی که جبهه جنگ به نزدیکی اردوگاه کشانده شده، من نیز فرصت این را داشتم که بگریزم. داستان چنین بود که یکی از همکارانم باید برای دیدن بیماران به خارج از اردوگاه می رفت و این یک مأموریت پزشکی بود. او می خواست در این زمان فرار کند و مرا هم با خود ببرد. او به بهانه مشاوره پزشکی در مورد بیماری که بیماریش نیاز به مشورت با یک متخصص داشت، مرا از اردوگاه خارج سازد.
قرار بود. خارج اردوگاه یکی از اعضای جنبش مقاومت خارجی به ما لباس و مدارک لازم را بدهد. در واپسین دم به علت مشکلات فنی ناچار شدیم بار دیگر به اردوگاه برگردیم. ما هم فرصت را غنیمت شمرده مقداری سیب زمینی خراب و یک کوله پشتی با خود برداشتیم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.